در خدمت شما یک داستانی بگم. یک جوانی بود آراسته، بسیار پاک و منزه بود. گیری مردم خود نشون میداد که ما دینی فرد هستم، گیری مرد نشون میداد که ما شخصی بسیار خوب هستم. لیکن این شخص دوز بود. این شخص از خانه مردم شو مرف دوزی مکت. دمنی معاشی مو توق منی بسیاری از افرادهای مذهبی را وقتی انسان توق منه مینگرنه که واقعا او ظاهرش یک چیز است، باطنش یک چیز دیگه است. مومنی معاشی خود رو مینگرنی افرادهای مذهبی را درو مینگرنی. ما افرادهایی که قوم پرست نمیگم، ما اونایی که لاوبالی اونا رو نمیگم. مو شما که درو بیسیز مو شما است، بیسیز مو شما و نکته‌ای که ما می‌خوایم توجه دلاو کنیم ما هستم و شما عزیزان برادران من که مذهبی هستین شماها را ما مد نظر دارم. این جوان بسیار آراسته بود، آراسته بسیار خوشنمای کالا باشید، بسیار پاک و پاکیزه کالا باشید، مردمش قدر نگاه توق میکرد. لیکن این بیبخت آدم شوق است خانه مردم مرف دوزی میکرد. خانه مردم دوزی میکرد. یک شو ده یک منی یک خانه میخواد بر دیوار تاشونه، ده منی خانه که میخواد تاشونه توق منه که دو خانه یک دختر تنهایه. یک دختر از خانه تنهایه و کبابیش رفته برو. این میگه واقعا این شوق برای اسمه یک جشن است. ما هم پیسه را ایمشو مبروم از این خانه، هم دختر را کسته روی خوشیامونم کچی دختر را روی خوشیامونم. لذا ازانی من برادرانی من این بنده خدا این نیت را نیز خود خو کسته پیدا مونه و مگه بریزی دختر کسته درازی کنم. دمزی لمها پروردگار عالم در دل چی یک زنگی میزنه، یک خطری کسته ایجاد مونه، یک فکر در ذهن چی مایا که واقعا ما کی کار کنم دوزی کنم و ما بایم دختری مردم را ناموشی طرف شیر ناموشی به ناموسی کنم. ما چی میشم؟ ما در روز ما یا مردنی نیستم، ما از دنیا رفتنی نیستم. تا کی ما این کارهای بد و کارهای لذتهای زودگذر را ما کسته انجام بدم. در امزی فکر بود کار ایله بید از خانه برو میشه، نه دوزی مونه نه بریزو دختر کسته در اندازی مونه، دختر کسته بریشی دیست نمیزنه زنی من. ما در مسجد گیری رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گریه و زاری من میگه ما اینی شخص بودم، ما انتر ما دیگه توبه کردم، توبه نصوح کردم، دیگه ما این کار انجام نمیدم. در امزی دوران شما تو خیرین از زنی من برادرانی من مو شما که اگر از کارهای بد دیست بکشی نو دو دنیا مو خیر میگری، بلکه در امزی دنیا مو شما خیر میگرنی، در امزی دنیا مو دیستایز مو شما رو پروردگار عالم میگره. مگه ما اگر رسول خدا ششته بود یک دختر آمد، یک بابا آمد دختر خورکسته هم گرفت، گفت ما میخوایم، بسیار پیسه دارم بود، گفت ما میخوایم یگو خوب بچه پیداش نه که ما دختر خو بیدم و ما تمامی مال و اموال خودم بچه رو میدم، یعنی داماد خو میدم. رسول خدا رجوع کرد به طرف از این بچه که توبه کرده بود، توبه و واقعا مو دختر بود که در خانه‌اش میخواست که کچی زنا کنه و سامانه خانه‌اش رو دزدی کنه، لیکن توبه کرد، توبه نصوح. خدا چیکار کرد؟ سبایشی از زنی من برادرانی من سبایشی و مو دختر آمد بابیش گفت ما میخوایم میگو خواستگار و اونو بچه را که استدادیست ازی ددک عرصی کدک. مو شما نیاز داریم رجوع کنیم به اهل بیت علیهم السلام، مو شما نیاز داریم به خاندان اهل بیت صحیح معنی و سات چی مو شما نیاز داریم به توبه حقیقی، به توبه نصوح مو شما نیاز داریم. ازانی من برادرانی من توبه نصوح، توبه کنی که ما دیگه طرف گناه نمورم، توبه کنی که ما فیلم های غیر شرعی دیگه توق نمونم، توبه کنی که دیگه ما معصیت نمونم، توبه کنی که ما طرف ناموس مردم توق نمونم، توبه کنی که ما دختری که اگر هسته ما بچای مردم را که است پساو نمونم. از زنی من معشیز و بسیار حالتایش خراب شده. امام علی علیه السلام یک بسیار شاندار و یک بسیار عجیب روایت میگه. روایت ایه که میگه وای از اون لذت دنیایی که انسان میچشه اون لذت را و دنبال از اون لذت دنیوی موره که بعد از اون که است جهنمه. لذت دو قسم است زنی من. یک است انسان ها ما هم لذت اٹھاؤ، شما هم از دنیا لذت اٹھاؤ، شما هم از دنیا نعمات دنیا لذت اٹھاؤ، لیکن بعضی از لذات دنیا ایه که بعد از اون لذت که چشید انسان آدم مستحق جهنم میشه، مستحق آتش میشه. بعده یا بعدها النار. امام علی علیه السلام میگه واقعا چی حیف است که بعضی از لذت های دنیا و زود گذر انسان را کسته در عاقبت شیر کسته ببره طرف جهنم ببره. مومن نماشی خو مینگرنی، افرادهای مذهبی را مینگرنی، در گناه ها مبتلا میشه، کارهای مذهبی هم مبتلا هسته.
چطور میشه که سیاه و سفید یک جای جمع شونه؟